وقتی میخوای یک کسب و کاری راه اندازی کنی، اولین چیزی که باید داشته باشی بیزنس پلنه. حالا بیزنس پلن چیه؟ بیزنس پلن در واقع نقشه یک راه کسب و کاره. توش توضیح میدی که کسب و کار دقیقاً چیه، چه مشکلی رو قرار حل کنه، مشتریاش کیا هستن و چطوری قرار ازش درآمد داشته باشی. یه بیزنس پلن خوب باعث میشه که سرمایه‌گذار ارزش ایده تو رو بفهمه و بفهمه که چرا باید روش سرمایه گذاری کنن و همینطور تیمت هم بدونه که چه مسیری رو باید طی کنه. بیزنس پلن شامل 7 تا بخشه: خلاصه اجرایی، توضیح کسب و کار، تحلیل بازار، برنامه بازاریابی و فروش، تیم مدیریت، برنامه مالی و برنامه رشد و توسعه. راه اندازی یک کسب و کار بدون بیزنس پلن مثل شروع یه سفر بدون دونستن مسیره. حالا توی کامنت ها بهم بگو که چقدر بیزنس پلن میتونه برات کاربردی و مفید باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.